یه حوصله‌ام سر رفته بود. گفتم موتور روشن کنم برم یک دوری بزنم که چشتون روز بعد نبینه. شما فکر میکردیم وسط شهر به این شلوغی، شهر به این بزرگی تو مشهد 4 تا گاو وجود داشته باشه؟ اولیش همین ساینای زیبا، اگه یکم میپیچیدیم این وسط از پل پرت شده بودم پایین. دوباره اینجا داشتم میرفتم که 2 تا گاو تصمیم گرفتن همدیگه رو ببوسن که من وسطشون بودم و جداشون کردم. اینجا هم که این گاو معلوم نیست داشت عروس میبردش، اینجا این چرت و پرتی بهش گفتم. اینجا هم این آقای فکر می‌کرد خیلی موتورش خوشگله، یک صدای تخمی داشت که نگو. اینجا هم که نزو بزن از یه لنگ